حالا توی ایران میخواییم رازی مثلا فکر کنیم زیبایی شناختی کردن عرصه سیاست نفسی چطور اتفاق بیفته؟ ما دو تا سطح داریم بعد توی این عرصه برای زیبایی شناختی کردن عرصه سیاست. یکی سطح خورده توسط گالری ها و نهادهای هنری وابسته به بنگاه‌های اقتصادی و نظام. چگونگیش مهمه. خب در واقع این زیبایی شناختی کردن عرصه سیاست نفسی توسط گالری ها و نهادها به چه شکلی انجام میشه؟ اولیش باز کردن پای هنرمندان شهری و خیابانی به گالری ها و مؤسسات رسمی ها. اما کارکرد ها، اتفاق بعدی که میفته، کارکرد بعدی که در پس تمام این جذابیت های ظاهریش هست، خلاقیت بردی ها و تعاملات شهری مردمی با محدود کردن و کنترل شده بودن فضای تعامل گالری به جای شهر. این بحث سومه. ببینید به همه راحتی نیستش ما فکر کنیم که خب گالری خوبه این کارا تو شهر نمیشه پس میشه گالری. نه، تو تو فضای مختلفه. ببینید شهر جایی که نیروهای اجتماعی با هم برخورد دارن، نیروهای اجتماعی هک میکنن خاطرات شما. شهر با خاطره نسبت داره، با عاطفه نسبت داره، با کنش نسبت داره، با انقلاب نسبت داره، با حس نسبت داره. گالری با اینا چه نسبتی داره؟ مثلا اینه که بحث فردا و بحث سیاست‌های فضایی اینجا بحث بسیار تعیین‌کننده‌ایه. شما نه فقط شهر رو دارین می‌گیرین، جاش گالری دارین می‌زنین، بلکه کانالیزه می‌کنین اشکال خلاقیت ورزی شهر، اشکال خلاقیت ورزی مردمی رو. ببینید این کسایی که کار گرافیتی می‌کنه، یه کار موسیقی خیابانی می‌کنه، یه افسر عام، اینا کسایی هستن اتفاقاً بیشتر از این که از جنس اون سازوکارهای رسمی ما باشن، جنس مردمان. جنس مال شما میدونید و اینه کانالیزه میشن، اینه وارد یک شکلی از رفتار اجتماعی چنگ زیبین نهادهای هنر دارید میشن. بنابراین هیلی این اشکال خلاقیت ورزی اخته تر میشن.